بانو، از خودت دست نکش. خودت چتر باش، خودت ابر باش، خودت باران. شک نکن خدا نابغه بوده که تو را آفریده، بی خیال بنده هایش که دنیای زنانت را نادیده گرفتن. بانو، این دفعه سر سفره تو نان گرم بخور. اصلا تمام زیتون های دنیا هم مال تو. هر وقت هم تنت سرد شد، تنهاییت را بغض نکن. آواز کن، با صدای بلند برای گرمی دلت بخواند. دیگر هیچ وقت تنهاییت را با گریه نشان نده، حتی وقتی تنها میخوابی. بگذار این دفعه لالاییت را برای خودت. چه خوب میشد اسرانه میهمان خودت باشی. بانو، بانو، بانو. چای که دم کشید دامن کوتاهت یادت نرود. قند توی دل قندان آب می شود، طعم گس چای را که هورت می کشی. بانو، بانو، یک دل سیر بخند. بخند به ریش این روزگار. بخند به ریش ناکسانی که تو را ناقص العقل خواندند و خود زاده تواند. که اگر عاطفه و مهر تو نبود، تو را به قضاوت نمی نشستند و حکم به مشروطی آزادیت نمی دادند. که هر کجا که می روی گزارش کنی که من می گویم، که من می خواهم و منشان، گوشت که سهل است جانت را پر کند. مهربان، یک دل سیر بخواب تا درد حرفایی که دل کوچکت را می شکند فراموش کنی. بانوی کامل، خدا آرامش هستی را در چشمانت، در حلقه آغوشت، درست روی لبهایت به امانت گذاشت. به جهنم برود هر که آرامشت را دست خوش زمختی خیش کند. به جهنم برود آن که بلندای روحت را نمی بیند ولی فرود و فراز تنت را خوب می شناسد. به جهنم برود کسی که تو را ضعیف خواند تا ضعف خودش به چشم نیاید. بین خودمان بماند. خدا شرمنده جای نوازش هایی است که روی تنت ماند. بانو، راستی حالت چطوره؟ چند وقته که رویا ندیدی؟ راستی هنوز اشک میریزی؟ قول دادی که دیگه تنهاییاتو با گریه نشون ندی؟ نکنه هنوز منتظر دوست دارم این هست؟ خب بیا بحث رو عوض کنیم. راستی موتو بذار بلند شه، بذار زیر اون روسری یه هوایی بهشون بخوره. لاک قرمز یادت نره؟ اصلا به نظر من خدا هرچی صورتی و قرمز و سرخابیه برای تو آفریده. نازنین، کلاغ‌ها دیر زمانی است پشت سر طاووس ها حرف میزنند. اصلا بگذار یک کلاغ چل کلاغ کنند تا گوشواره هایت را فراموش نکنی. بانو، هر وقت دلت خواست دستتو از ماشین بیرون بیار و تن وحشی بادو لمس کن. هر وقت هم دلت خواست لبه جوی را برو، حتی بلند حرف بزن، بخند و هر روز هم برقص. خواستی با ساز دلت
خواستی با هر ساز دیگه فقط یادت نره کتاب بخونی. بانوی کامل و زیبا، تو سلیقه خاص خدایی. آن خلقتت خدا یه قلیونی چاق کرد، پا رو پاش انداخت و روی بوم نازنینت وجود تو قلم عشق چرخوند. پس تو نابترینی بانو، نابترین شعر خدایی تو. سر انگشت بهاری بخند از ته دل رها و بزن قید احساسی که نخواند تمنای نگاهت را. تهیه شده در گروه اجتماعی نشریه زنان آزاداندیش. ارادتمند شما، محمد رضا ژاله. ماهی اگه زندونیه دستای توره گله نیست، فریاد اگه مرسیه مرگ غروره گله نیست. ماهی اگه تو دست موت بازی چه باشه گله نیست. دریا اگه رنگ صداش دلشوره باشه گله نیست. اگه آفتاب تنگ غروب بشه پریشون گله نیست. اگه تموم شب و روز بشه زمستون گله